چه فیلمی بشه ترکیب این دوتا با هم. How did you get this number? سلام علیکم، چطورین؟ من کیمیام، به منطقه من و کانال خودتون خوش اومدین. امروز میخوایم بریم سراغ فکتای فیلم جدید وولفز و ببینیم که جورج کلونی و براد پیت چه حاشیه‌ای درست کردن. قبل از اینکه ویدیو شروع بشه میخواستم ازتون تشکر کنم که کانالم رو سابسکرایب میکنین. امروز هیچ کسی، یعنی یه نفر پشت دوربین هست ولی قراره که فقط خودم باهاتون صحبت کنم و اینجوریه که برای اولین بار قراره این تنهایی رکورد کردن رو هم تجربه کنم. حالا اینو میخواستم بهتون بگم، رفتم سراغ پوستر فیلم ببینم که چه لباسی پوشیدن دوتا کاراکترها، یا مثلا من چه لباسایی دارم که نزدیک به تمشونه. بعد دیگه دیدم نزدیکترین تمی که میتونه لباسای من داشته باشه که به اینا مربوط باشه این کلاهه که این کلاه مال درمه. I was told that if I ever needed help to call you. You're a man who can fix things. I didn't know people like you really existed. They don't. There's nobody can do what I do. فیلم وولفز هنوز نیومده. وقتی که تیکه فیلمای فرش قرمزشون پخش شد هممونو کلی مشتاق و منتظر کرد که زودتر تماشاش کنیم. این فیلم یه اکشن با چاشنی‌های طنزگونه است که داستان دوتا فیکسره. حالا فیکسرها کیا هستن؟ افرادی که کارهای جنجالی رو پنهان میکنن و راست و ریست میکنن و یه جوری مدیریتشون میکنن. مثلا اگه یکی قتلی انجام داده اینا میرسن سعی میکنن اون قتل رو کاور کنن و دقیقا داستانم همینه. Who are you? I'm here to take care of your problem. Who called you? فیکسر اول ماجرای ما جورج کلونیه که به دست دادستان مارگارت استخدام میشه تا مشکلی که در هتل هست رو حل کنه، یعنی همین قتلی که اتفاق افتاده. اما در همین حین صاحب هتل هم فیکسر دوم یعنی براد پیت رو خبر میکنه که بیاد و اینجوری میشه که دوتا فیکسر که عادت دارن به تنهایی کار انجام بدن و اصلا خوششون نمیاد که دو نفری یا با همکاری همدیگه یک تسکی رو انجام بدن، اما خب اینجا دیگه مجبور میشن. اما در کل اون فیلمی که همه ما منتظرش بودیم از آب در نیامده. پایان فیلم رو هم که ماشاءالله یه جوری ساختن که ما همه به فکر فرو بریم که چی میشه و قطعا منتظر وولفز 2 باشیم. حالا در ادامه این صحبت و قبل از اینکه بریم سراغ فکت‌های اصلی باید بهتون بگم که اصلا قبل از اکران رسمی این فیلم عوامل ساخت اعلام کردن که آقا دنباله و قسمت دومش همین الان در حال ساخته. حالا خلاصه خواستم بگم که اگه شما فیلم رو دیدین و پایانش براتون یه کمی گنگ بود و دوست داشتین که ببینین بعدش چی میشه، خیالتون راحت باشه، قسمت دومش تو راهه. بندگان خدا اینقدر انتظار داشتن که فیلمشون پرفکته و میگیره، اصلا وای نستدن که آقا اکرام بشه ببینن نظر مخاطبا چی بوده. گفتن آقا جورج کلونی و براد پیت باشن جواب میده. خداییشم آدم، من خودم وقتی که اون فیلمای فرش قرمز رو دیدم گفتم که او عجب فیلمی بشه، کی میاد فلان، و وقتی هم که اومد سریع دانلود کردم دیدمش. اما خب یه فیلمیه که خب فقط در همین حد که ببینی و سرگرم شی و یه چند ساعتی خوش بگذره. اساساً هم وظیفه یه فیلم همینه به نظر من. ولی خب میتونست یه کمی شاید از نظر داستانی شاید میتونست بهترم بشه. Oh. It's a different thing now. It's gonna be a long night. Where'd you get the drugs? I don't know what you're talking about. Where did you get the drugs? Let's go to the main facts.
آره میدونم جمع ادبیش The Wolves فکر کنم. آره آفرین درست میگی. چیزه مثلا برگم میشه لیف ولی جمعش میشه لیوز. اینا Wolves میشه. نمیدونم راست میگی. سوال علمی خوبی بود. اگه شما مترجم زبانین یا زبان انگلیسیتون خوبه آیلتس دارین یا کلا هر کدوم از اینا برامون تو کامنت بنویسین که مگه جمع ولف نمیشه The Wolves. از چرا اینا ولفز گذاشتن؟ منتظر جواباتون هست. فکت اول، بازگشت براد پیت و جورج کلونی بعد از 16 سال. جالب بدونید که این دوتا بازیگر جذاب، هندسام و سال 2008 در فیلم برن افتر ریدینگ هم با همدیگه همبازی بودن. من خودم این فیلم رو ندیدم، شاید برم ببینمش. فکت دوم، صدای پنهانی فرانسیس مکدورمند. شاید شما نمیدونستین اما صدای صاحب هتل که از توی اتاق پخش میشه صدای خانم فرانسیس مکدورمنده که ایشون جایزه اسکار دارن و خود کارگردان اذعان کرده که استفاده و کمک گرفتن از صدای ایشون خیلی تونسته به اون طنزی که میخواسته برسه. فکت سوم، بازگشت جزئی از دستمزد. گفته شده که براد پیت و جورج کلونی بخشی از دستمزد خودشون رو پس دادن به خاطر اینکه میخواستن مطمئن بشن که فیلمشون حتما توی سینماها هم اکران بشه و فقط از شبکه اپل تیوی پلاس پخش نشه. به این میگن فداکاری. آقا ما فیلممون میخواد تو سینما پخش بشه. و تهیه کنندم گفته باز یکم از پولتون رو بدین تا من بفرستمش سینما. فکت چهارم، کارگردان اسپایدرمن. کارگردان این اثر آقای جان واتسه و جالب بدونید که ایشون فیلم اسپایدرمن رو هم کارگردانی کرده و همین میتونه نشون بده که ایشون سابقه‌ای در ترکیب اکشن و طنز داشتن و خب به نظر منم به خوبی تونستن توی این اثر هم این ترکیب رو پیاده کنن. فکت پنجم، تایید دنباله قبل از اکران. خب این فکت رو هم که قبل از شروع ویدیو تقریبا بهتون گفتم. قبل از اکران فیلم اصلی عوامل ساخت و اپل اورجینال فیلمز اعلام کردن که آقا قسمت دوم و دنباله این فیلم در حال ساخته، بنابراین اگه رفتین سینما و دیدین که پایانش بازه و دوست داشتین ببینین که پایانش چی میشه اصلا نگران نباشین، دنبالش رو ما داریم میسازیم. ما داریم می‌آییم. خلاصه توی اون شلوغ بازی‌های قسمت اولش و اون فرش قرمز و اینا این خبرم خودش شلوغی دیگه ای رو به پا کرد. فکت ششم، صحنه‌های اکشن بی‌نظیر. حالا از حق نگذریم، صحنه‌های تعقیب و گریزی که توی این فیلم وجود داشت خیلی خوب بود. واقعا خیلی اکشن و جذاب و خیلی به معنی واقعی کلمه مفرح بود و گفته شده که برای خلق همین صحنه‌های اکشن، همین تعقیب و گریزایی که حالمون رو خوب میکنه، آقای جان واتس هرچی عوامل خوب در این حیطه وجود داشته توی هالیوود رو دوره هم جمع کرده بوده. شاید براتون جالب باشه که بدونین یکی از این تیمای خفنی که آقای جان واتس براش زحمت کشیده که جمعشون کنه، تیم ساخت لوکیشن های حرفه‌ای بوده. یعنی شاید خیلی از اون صحنه هایی که توی سکانس های اکشن میبینیم در واقع لوکیشن های ساختگی بودن. 3-4 ماه پیش اومد. نه خدا اشتباه میگم 2 ماه پیش. آره جدیده، حالا مثلا شاید قسمت بعدش سال دیگه یا 2 سال دیگه بیاد. دوستشون داری؟ براد پیت و جورج کلونی. براد پیتو که میشناسی، جورج کلونی نمیشناسی. حالا ظاهری چی؟ خیلی بامزه. فکت هفتم، فیلمنامه بدون دنباله. آقای جان واتس کارگردان اثر اعلام کرده که آقا ما فیلمنامه رو که نوشتیم هیچ قسمت دوم و دنباله براش در نظر نگرفتیم، ولی وقتی رفتیم توی پروسه تولید همه گفتن که خیلی کار خفنی میشه و بریم سراغ قسمت دومش. از اون برم اپل تیوی تشویقشون کرده و استقبال کرده و خلاصه اینجوری شد که قسمت دومشون هم الان دارن میسازن. فکت هشتم، اشاره های پنهان به فرانک سیناترا. And now the end is near. How long have you been partners?
You got like the same clothes, kind of talk the same, So, like basically the same guy. همچنین گفتن که میخواستن ادای احترامی به آقای جری وینتراپ بکنن، تهیه کننده معروف سری فیلم های اوشن. Oh, hey, Russ, we got another player. That's cool with you. خب فکر این فیلمم به پایان رسید. حالا در کلیت ماجرا بخوام بگم، یه روز جمعه، یه روز تعطیل میتونه لحظات واقعا مفرح و بانمکی رو براتون ایجاد کنه، ولی دنبال یه فیلمی که بخواد یه مفهومی رو برسونه، یه تأثیر روی شما بذاره نباشین. گفتم که این فیلم صرفا یه فیلم سرگرم کننده است و واقعا سرگرم میکنه، بانمکه، یه تایم خوبی و خوشی و تمام گذروندین باهاش. اگرم که از جورج کلونی یا براد پیت خوشتون میاد که خب این حجم سرگرم شدنتون قطعا بیشتر میشه. من خودم توی این فیلم براد پیت رو خیلی دوست داشتم، خیلی به نظرم بانمک تر از همیشه و حالا بانمک تر از همیشه که نه، خدای همیشه با مزه است. خیلی بانمک تر از جورج کلونی بود. there are people out there who, if they suspected I knew what he knew, and I knew what he knew, they would have us all killed immediately. شما نظرتون در مورد فیلم ولفز چی بود؟ دوستش داشتین یا نه؟ اگر ندیدین حتما بریم ببینین، مطمئنم دوستش خواهید داشت. مرسی که تا آخر این ویدیو هم با من بودین. لایک و سابسکرایب یادتون نره. اینجا دکمه رو بزنید. تا فکت های فیلم یا سریال بعدی، فعلا خدافظ. What? I faced it all.